قصه امی بابا تنگی رو من قسمی براتون میگم که مطابق پرسش شما که به شما هم کمک شده باشه و ما هم یک چیز رو گفته باشیم. امی بابا تنگی قسمی بوده که در زمانهای بسیار گذشته که سالش او قدر تثبیت نیست، خب شما گپ باید زده شد که تثبیت نباشه، سینه به سینه آمده ای. یک آدم به نام خواجه بیگلی بوده، اینا دو برادر بودستن، یکی مریبال نام داشته و یکی خواجه بیگلی. یه دو آدم دمی بابا تنگی میان، دمی بابا تنگی که میان، امی وطنی از اینا بسا قید بوده، این جایشان بسا قید بوده، زمین زراعتی کم بوده، امی خانه ها کم بوده، یک مسفید بوده زندگی میکده، یک طاقه مسفید. باز امی خواجه بیگلی برش میگه که آ بابا تو دمی تنگی چی میکنی؟ برو دیگان وطنی کلان. آ بابا تو دمی تنگی چی میکنی؟ برو دیگان وطن کلان. او میگه جانی بچم اینمی وطنم است، اگر قیدم است وطن ما اینمیست. بعد اینمی نامی ازیر بابا تنگی با مخاطر میگذارن که اونمو مصفت گفته که اینمی وطن ماست جانم، همه جا زندگی میکنم. بعد او خواجه بگلی برش میگه که خی بابا نامی تره بابا تنگی میگذارم. باز نامی ازی بابا تنگی میشه. باز خودی او خواجه بگلی یک کمک بالا میره، وقتی کمک بالا میره که همه قوما اشر کرده، عشری امی خانه رو جور میکنم، خانه وطنی امی چار سنج که دای واخان رواج هسته. تقدیری دا او وقت دای واخانا چوب بسیار قیمت بوده، قدر چوب قیمت بوده که اینا امی دیوال که میزنن، باز امی استاد امی چوب یزیر قطع میکنه، به جای امی تیر خانه به ای چی نمیشه، کوتاهی میکنه. که کوتاهی میکنه صاحب خانه میگه خیلی چوب هم دیگه، هم یک چوب داشتیم که کوتاه شد دیگه، حالا ما چشاره کنیم. امی بابا امی خواجه بگلی میگه که چی میشه از امو سر چوب شما بگیره، از امی سر ما میگیره میره یک کش میکنیم امی چوب شاید شود. باز بر روایت مصفدای محل که سینه به سینه آمده، گویا امو خواجه بیگلی امو چوب گرفته باشه از یک طرف اشرکی و از یک طرفی امی چوب کش کده، ای چوب باز در خانه او رسیده. حالی هم امه قدر امو چوب از امو خانهش درازنز امست میتابه، مردم ها او را زیارت گفته غرض نمیگیرن، مردم ها او را قطعا غرض نمیگیرن، بخاطر از اینکه میگن این چوب معجزاسا دراز شد و دیگه ای را باید کسی نبکند. امو خانه هنوز دمو چلکن در سر یک شخ تا با حالی آثارشان از است که امو چوب گوی او کش کده و دراز کده باشن. باز عمرش که همی خواجه بگلی تکمیل میکنه، بری همی قوما میگه، بری قومای واخان میگه که من در زندگیم خبر شما هیچ کرده نتانستم، حالی خب میمرم، از مرده ایم شما چی امید دارید؟ میگه او را خودت میدانی هرچی که میکنی. میگه مرا دمی لنگر پامیر گور کنید. امو خواجه بگلی میگه دمی لنگر پامیر مرا گور کنید که دو روز طرف قرغیز را باشه و درست طرفی وخیار را باشه، خوی یک بیابان است. هر وقتی که کسی از شما پیاده به می دره بیاید، دمی بغل قبر ما استراحت بکند، نه گرگور می خورن نه از این چیزی و ترسوی راست نمی داشته باشد. این حالی مردم ها باز گپ یه را آزمود کردن تا به می زمانه، هر کسی که خود دمو جا رساند، گرگم دیگه او را خوردن نمیتونه، جنیات هم با او دیگه غرز گرفتن نمیتونه. تعجب آور دیسته که وقت که یک آدم او جا تنها استراحت میکنه، شب یک گرجیگه که سفید پیدا میشه در پلوی امون مسافر استراحت میکنه، تا بروز اونه هیچ تایپه از ترسی امون گرجی با امون کاروان غرز نمیگیره. باز مردم وخان با امون خواجه بگلی زیاد احترام داره و مرقدش هم امون جاست و او را زیاد احترام داره. این حال ما مردم که پامیر میریم کوشش میکنیم که اگر شب هم باشه خود امون جا برسانیم که مطمئن در پلوی از او استراحت میکنیم، اونا بیگان تا امون گرجیگک پیدا میشه بیگان تا نمیشه. یه قصه بود که ای زبان اینمی مردمای وخان سینه و سینه ما شنیدم و به شما این را قصه کردم. دیگه ام نام بازم تکرار میکنم که غلام علی سخ شدم که با شما مصاحب شدم.